سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. امروز میخوام یه شیرینی بی نهایت خوشگل و خوشمزه درست کنم، یعنی خودم که عاشقشم، مطمئنم که شما هم عاشقش میشید. برخلاف ظاهرش درست کردنش خیلی راحته. حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشید و نکته هایی که آخر ویدیو میگم رو رعایت کنید که یه شیرینی فوق العاده داشته باشید. برای شروع زرد و سفیده 4 تا تخم مرغ متوسط رو جدا می‌کنیم. تا من زرد و سفیده ها رو جدا می‌کنم، شما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی هم براتون نمایش داده بشه. زرد و سفیده ها رو کنار میذاریم و حالا توی یه ظرف مناسب 3.5 لیوان آرد یا 380 گرم آرد رو میریزیم. به آردها 200 گرم کره اضافه میکنیم. کره میتونه سرد یخچالی یا همدمای محیط باشه. و حالا با دست شروع میکنیم کره و آرد رو به خورده هم دیگه میدیم. این کار رو تا جایی ادامه میدیم که ترکیبمون به این حالت در بیاد. حالا اون 4 تا زرده تخم مرغی که جدا کرده بودیم رو به آرد و کره اضافه میکنیم و به همراه 1/3 قاشق چایخوری نمک و 100 گرم خامه صبحانه موادمون رو ترکیب میکنیم. میتونید اینجا کمی وانیل هم به مواد اضافه کنید. با دست شروع میکنیم مواد رو ترکیب کردن تا زمانی که حالت خمیری پیدا کنه. بعد از اینکه حالت خمیری پیدا کرد دیگه زیاد از حد ورزش ندید، فقط با کف دست خمیر رو جمع کنید گوشه ظرف. توی این مرحله اگه خمیر زیاد چسبنده بود و در حدی به دستتون چسبید که نتونستین جمعش کنید، فقط 1 قاشق، تاکید میکنم فقط 1 قاشق آرد روی خمیرتون این شکلی بپاشید تا راحت بتونید گوشه ظرف جمعش کنید. آرد بیشتری به خمیر اضافه نکنید. حالا خمیرمون رو میذاریم روی سطح کار و اگه خمیر به ظرف چسبیده اونها رو هم جدا میکنیم و بهش اضافه میکنیم. بعد هم در همین حد که میبینید خمیر رو جمع میکنیم. این کار رو با ورز دادن اشتباه نگیرید و اصلا خمیرتون رو ورز ندید. حالا باید خمیرمون رو حداقل به 30 قسمت تقسیم کنیم. حالا این گلوله های خمیر رو هم توی دستتون لازم نیست ورزش بدید. در حدی که گردش کنید کافیه. همه خمیرها رو که این شکلی آماده کردیم، حالا روش رو با یه نایلون فریزر میپوشونیم و میذاریم توی یخچال تا استراحت کنه. حالا سفیده های تخم مرغ رو توی یه ظرف دیگه میریزیم و 1 قاشق چایخوری آب لیمو بهش اضافه میکنیم. میتونید به جای آب لیمو از سرکه سفید هم استفاده کنید. شروع به هم زدن میکنیم و زمانی که این شکلی کف کرد 1/4 قاشق چایخوری وانیل رو اضافه میکنیم. همینطور 1 لیوان شکر داریم که اینها رو در حین هم زدن کم کم به سفیده ها اضافه میکنیم و اونقدر به هم زدن ادامه میدیم تا زمانی که سفیده هامون کاملا فرم بگیره و زمانی که ظرف رو برعکس میکنیم از ظرف نریزه. ببینید در نهایت سفیده های تخم مرغ به این حالت در میاد. وقتی که من ظرف رو برعکس میکنم از ظرف نمیریزه و حسابی فرم گرفته. حالا 1 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت رو به سفیده ها اضافه میکنیم و 1 دور با همزن هم میزنیم تا
کاملا با هم ترکیب بشن. حالا سفیده هامون رو کنار میذاریم و خمیرمون رو از یخچال بیرون میاریم تا شکل دادن به شیرینی هامون رو شروع کنیم. همینطور که میبینی چون خمیر ما پایش کر است و یه خمیر کره‌ایه، وقتی تو یخچال بهش استراحت میدیم سفت‌تر میشه و کار کردن باهاش راحت تره. حالا هر کدوم از خمیرها رو این شکلی برمیداریم و کمی بازش میکنیم. زیاد از حد نباید خمیر رو نازک کنیم. و بعد هم یک قاشق چایخوری از سفیده های فرم گرفته وسط خمیر قرار میدیم و به این شکل که میبینید خمیر رو جمع میکنیم. یکی از نکته‌هایی که برای درست کردن این شیرینی باید رعایت کنین اینه که خمیر رو نباید زیاد نازکش کنید. اگه خمیر زیاد نازک بشه، حین پخت ترک میخوره و شکل شیرینیتون اصلا قشنگ نمیشه. نکته دوم این که نباید زیاد سفیده تخم مرغ وسط خمیر بریزید، چون سفیده ها در حین پخت پف میکنن و خمیرمون رو پاره میکنن و در نهایت شکل شیرینیمون قشنگ نمیشه. اگه دوست داشته باشید میتونید وسط شیرینی ها مغز گردو هم بذارید، فقط حواستون باشه زمان شکل دادن خمیرتون رو پاره نکنه. در نهایت شیرینی های آماده شدهمون رو توی سینی فر میچینیم که حتما کفش رو کاغذ روغنی یا ورق نسوز قرار بدید و اونها رو در فر از قبل گرم شده 200 درجه برای 10 دقیقه میذاریم تا بپزه. نکته ای که برای پخت این شیرینی باید رعایت کنید اینه که این شیرینی باید توی دمای بالا بپزه و مدت زمان زیادی توی فر نمونه. توصیه میکنم اگه توستر دارید حتما از توستر استفاده کنید، چون توسترها معمولا دمای بالایی دارن، بهترین گزینه برای پخت این شیرینی هست. در نهایت هم روی شیرینی ها پودر قند الک میکنیم. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. لحظاتتون خوش. خدا نگهدار.